همین روز است. دریافتم را می نویسم. لحظه قبل آمد در گیومه. کل به جزء و جزء به کل مبدل شدند در آنچه پروسس سمزدایی که نامش غسل تعمید است و در لحظه بعد از لحظه قبلی پدید آمد در من. اینکه این مبدل شدن دو طرفه معنای تجلی است، معنای نماز تجلیگون به بیان ابن عربی. سپس لحظه بعد پدید آمد در حین نوشته شدن خط قبلی که وجه سومی وجود دارد وقتی دو طرف وجود داشته باشد و لحظه بعد یا شاید همزمان به یاد محتوای تجربه نفسانیم به زبان فرانسه افتادم. در دومین و آخرین نمونه‌اش در داستان زندگیم به زبان فرانسه و در سفیر نوشته شده است این اساس. نکته در مورد آن تجربه. 2 نقطه. بایستی از هویت بیرون می رفتم، ترک می کردم هویت را تا بتوانم در کل وارد شوم و در آنجا با هستی‌های دیگر اتصال یابم. ختم گذر که به زبان فرانسه نوشته شده بود. شاید و به حد جایگاهش را یافته است برای نوشته شدن اینکه این اساس همان اتصال به عقل فعال جبرائیل است که بعدها در نوشته‌های هانری کوربن و اساسی ترین نوشته‌اش برای من در این مورد در ابن سینا و تمثیل عرفانی است. نفس من خط تیره فرشته بالقوه فعال می شود، بالفعل می شد توسط عقل فعال. درودها بر روان هانری کوربن و سپاسها برای دکتر انشاءالله رحمتی. از آنها یاد می کنم قبل از به خواب رفتن در شب و هر بار که به یاد زحمات آنها می افتم. این اتصال به بیان دیگر خلع بدن است. در سفیر نوشتم که خلع بدن داشتم از طریق شهود در حالت بیداری با تصاویر و از جمله با تصاویر. به بیان دیگر اتصال خلع بدن را در بر دارد. خلع بدن شاید شرط اساسی اتصال است. همین روز و 15:47. این را بنویسم. هنگام دعا بعد از هر 2 رکعت نمازم بیان می کنم. امروز با تلفظ کردن دعای گاندی در من حضور یافت که جمله سمزداست. 2 نقطه. هرچه شر و دشمنی و گناه نابود باد، هرچه خیر و صفا بر ما برسد. و جمله‌ای بود که در طی راه تکرارش می کردم در یک روز مانده به اتمام ماه رمضان امسال برای پس گرفتن آنچه از من دزدیده شده بود. دزدیده در گیومه. دریدگی با اهانت‌ها به من در قبال همدلی و هدایای نفیس من به زن 26 ساله‌ای که در دهاتی از این شهر زندگی می‌کند. 1 ساعت راه است تا آنجا با ماشین. فروشنده یک قنادی است. در کل در ازای 2 ساعت دیدار بعد از اهدای هدایای نفیس شروع کرد به اهانت به من که عقده‌هایش می‌دانستم. با بهانه اینکه از غم مادرش از جایش نمی‌تواند تکان بخورد مرا در دام شرم محض خودش کشانید. مادرش مدتی بود مرده بود. در محل پس دادن هدایا حضور نداشت و از سروبی در داغی هوا در ماه رمضان من منتظرش شدم و رفتم همان روز به محل کارش. صاحبکار دانسته بود من هستم. آن هدایا را دادم و هم دست او خواستند مرا تحت حادترین فشار روانی که تجاوز روحی است قرار دهم. فردای آن روز همه چیز را پس گرفتم و به دلیل تهدید نامزد این زن به 110 تلفن کردم و 3 مأمور آمدند و یکی شاید 2 نفر آنها مسلح بود. نامزد با موتور آمده بود و آن زن با پیامک بهانه آورده بود که برای پس دادن هدایا به آدرس من نیاز دارد و سر جایش گذاشته بودمش. فقط وقتی بازگشتم به خانه‌ام دریافتم که به چه دلیل با موتور آمده است و دلیل تهدیدش دیگر دور زن من پیدا نشد چه بود. اینکه من به طور طبیعی مانند هر لحظه عمرم عمل کردم با تماس گرفتن با نیروهای انتظامی، حال آنکه به حد پروردگار من از من محافظت کرده بود و در طول عمرم از من محافظت کرده است و تجربه نفسانیم پیام محافظت خداوند از خودم دانسته بودم در کل و در وهله اول در روی خاک ایران که مردمش را پسیکوپات بیان کردم در پیام احوالپرسی همدوره الجزایریم در دوره دکترا. امروز و دقایق قبل از بازگشتن این فایل
و نهار را گرم می‌کردم دریافتم تمام خصوصیات نقص و نکبتی که در زنی است که مرا به دنیا آورده است خصوصیات بخش بزرگی از مردم ایران است، به جز تعداد کمی از آنها. به حد بیان خصوصیات بی‌وجدانی نزد مردم ایران برای کودکان و نوجوانان آموختن خودمحافظت به آنهاست. نوجوان‌هایی همانند آن مرد 18 ساله که شب عید سال 98 در مسیرم به طرف مرکز شهر دیدم و از تهران رسیده بود و میرفت خانه مادر بزرگش و مسیر محله را از من جویا شد. در زندگی کردن در ایران طی این 4 سال و نیم دلیل رفتار پسیکوپات ایرانی هایی که در زندگیم گذر کردند را دانستم، از جمله زنی 30 ساله که خودش را خبرنگار می‌دونست و به دلیل شرکت در تظاهراتی که بایستی به سال 88 مربوط است مادرش ازش خواست ایران را ترک کند و به فرانسه آمده بود. قبل از این زن 26 ساله‌ای که ندا نام داشت و مثلا روانشناسی خوانده بود در ایران و 2 سالی بود فرانسه بود و به دلیل شوهر خارجیش یک فرانسوی که اصلش تونسی بود از پدر و از مادر هم شاید. بعد از آن رفتار مردی که 25 سال داشت یا شاید کمتر که انفرماتیک می‌خواند در ایران و اینترنت مادر ما را بس کرده بود تا تصویری دیدار داشته باشیم. در 2009 فکر کنم آن دیدار تصویری پدید آمد و از 31 سالگیم تا آن سال اولین بار بود آن دیدار تصویری. آن مرد جیب مرا زد و با بهانه ترکیدن روحش در ایران به عنوان جوان رخنه کرد در روح من. این جیب زنی همان جیب زنی زن 60 ساله است که 1 ماه قبل از وقوع تجربه نفسانیم اتفاق افتاد. این زن عروس خانواده دوری از طرف مادر بزرگم طرف مادری است. با تمام شقاوت انجام می شود طرح دزدی نزد ایرانی های از نوع اینان، چه از اقوام چه غیر اقوام باشند. تجاوز روح دیگری، تجاوزگرهای حرفه‌ای هستند. آب یافت کردند و چه شنایی می کنند. با وقارها را سر به نیست می کنند و میدان خالی می شود برایشان. از جمله آقای نقاش که 5 سال از من مسن‌تر است و از دوستان چند ماهه در فیسبوک آخرین من بود. پستی گذاشتم عمومی و خطاب به آن آقا که لیست مرا ترک کند بدون نام بردنش. پیام داد فوری خارج از فیسبوک امر شما اجرا شد. همانطور که سال پیش تعمیرکار پنکه مرا تعمیر نکرده بود. گذاشته موتورش سرد بشه، به هیچی دست نزده وگرنه دیده میشد. ایرانی خرده شیشه داره. تعمیرکاری که پنکه‌ام را تعمیر کرد گفت و از طریق صاحب کافینت محله این تعمیرکار را شناختم. این تعمیرکاری که پنکه را تعمیر کرد. به این تعمیرکار گفتم بعد از نمازم برایش دعا میکنم. دزدی به این شکل حتی در جانبو انجام شده و پست فیسبوک من بود. صندوقدار که همگی جوان بودن و مرد بودن 3 بسته قهوه را در کل 70,000 تومان قیمت داشت را در ساک من نگذاشته بود. چند روز پیش دستفروش 600,000 تومان را 80,000 تومان داشت حساب میکرد و خوب شد حواسم بود و مرور کردم قیمت‌هایی را که به من داده بود و ترسی برش داشت که شاید جنس‌ها را پس بدهم و با نرمی گفت ببخشید ولی خشک شده بود مانند مجسمه. نه از شرمندگی البته. کشمش و آلو بود در آن ساک و در کل با یک جنس دیگر 160,000 تومان خرید کردم و مقدمه هم دارند این نوع افراد در ایران که داد فغان آنهاست از قیمت ابزار آنها تا خود را ذلیل نشان دهد. درست همانند باقی ایرانی‌ها از این نوع. این ذلیل کردن خود در مورد آن 2 زن 26 و 30 ساله. دوستی در فرانسه ندارم و من هرچه خوبی که آنها نیاز دارند به آنها میشناسانم. از لباس لوکس خریدن به قیمت شکسته و غیره تا همراهی کردن زن 26 ساله نزد پزشکایش درخواست او بود از من. استاد ماهری بسیار درست گفت در مورد این زن برای رفتار اهانتبارش با من. دکتر هستی و هر وقت خواسته باهاش راه افتادی رفتی. یک بار در ماه بایستی میدیدیش. آن زنها یادآوری میکنم در فرانسه بودم. نفهمی بی‌وقاری است. زن 25 ساله مستاجر مجاور
که دبیرستان هم نرفته و دختر 7 ساله آنها 4 ساله نشان میداد. بی‌بضاعت و نیازمند کمک انسانی دانستمشان. مجبور به شکایت به دادسرا شدم برای سلب آسایش و اخاذی. پس از گذر زن و مرد به دادسرا در پروفایل خودش عکس زنی غربی سیاه‌پوش که مانند لات‌های خطرناک بود را گذاشته بود و در روی عکس چاپ شده بود به فارسی: اول هشدار بعداً کشتار. خواهر 26 ساله مقنعه‌دارش گفت دلم میخواد اونقدر بگیرم بزنمش، شکلشو نگاه کن. خطاب به من. آن شب در سال 98 هر سه در در واحد خود و در راهرو شوهر زن و خواهر زن بورسیه رشته الهیات و اهانت‌هایی که زن 25 ساله نثار من میکرد با رژه رفتن به داخل و در راهرو پشت در من داد زدن. نوزاد به بغل که تمام مدت 24 ساعته از وقت به دنیا آمدنش طی ماه‌ها گذشته بود تا زمان ترک مجتمع توسط آنها گریه میکرد. حتی سر بلند نمی‌کرد. دوباری که تصادفی همزمان به در خانه خودمان رسیدیم بعد از اینکه دادسرا آنها رو احضار کرده بود. تقریباً بعد از احضار شدنشان به دادسرا با مقنعه و چادر سیاهش دیگر خودش را نشان میداد، نه با مانتو و روسری همیشگیش. بیش از 700,000 تومان هدیه داده بودم به آنها، از جمله 15 جلد سری کلاس اولی خواندن یاد بگیر و دیگر کتاب‌ها و اسباب بازی و غیره. دمنوشا از جمله غنچه رز برای آن زن که گفت بیخوابی گرفته است به دلیل گریه‌های آن نوزاد. بیشتر آنها را پس گرفتم و ارسال کردم برای کودکان تحت درمان توسط مؤسسه محک. چقدر آموزش خودمحافظتی به کودکان و نوجوانان ضروری است در قبال جامعه‌ای که در آن به دنیا می‌آیند. بار اول نبود دیروز با خودم میگفتم در خانه‌های سازمانی دیوارنیمه و باغی توری بود زندگی می‌کردیم در ایران و حالا مرد آن خانواده که جیب مرا زدند به من گفت در این خانه من می‌ترسم سرم را بیایند ببرند. خانه حیاط‌دار در مرکز شهر رشت، پنجره‌ها و درها هیچ گارد و حفاظی فلزی نداشت. در دوران بچگی و نوجوانی من در ایران و غیره. در آپارتمانم گارد دارد. قبل از اساس کشی گارد گذاشته شد و مجبور به خرید زنجیری فلزی شدم برای بستن گارد از داخل با یک قفل به دلیل تهدید و خشونت زن و مرد مجاور که در بالا در موردشان نوشتم. فروشنده زن در آن قنادی که شوهرش با موتور آمده بود و هدایای مرا پس داد با چادر و مقنعه بود و لیسانس حقوق داشت. از بی‌بضاعتی خانواده خودش می‌نالید و دلیل ازدواج نکردن و در نامزد ماندنشان را همین بیان کرد. بی‌بضاعتی. دفعه‌ای نزدیک به مرتبه پسگیری هدایایم با خونسردی تمام گفت برای مدرک گرفتن فقط رفتم درس بخونم و بعد خوشم اومد و نمره‌هایم خوب بود. در یک دفتر الکترونیکی قضایی کار میکرد و مسئول دفتر از اقوام خودش را جانشین کرد و اینطور در قنادی کار میکرد. به بیان خودش زن صاحب قنادی 100 قلم آرایش کرده و عطر اودکلون بود و بسیار ریلکس. وقتی آن زن مرا قال گذاشت در محل ملاقات برای پس دادن هدایایم و من به محل کار آن زن رفتم، همان بار به من گفته بود که زن صاحبکارش حقوق خوانده است. رفتار جماعت تحصیل کرده ایران. بهانه آورده بود که بسیار گران است هزینه ادامه تحصیل برای وکیل شدن و من با خودم گفتم این زن که خرج چند خانواده را میدهد با ماهی 700,000 تومان اگر میخواهد ادامه دهد به این روال، یعنی خرج چند خانواده را بدهد، پس شغلی در رشته خودش داشته باشد. تفننی در گوگل جستجو کردم با لیسانس حقوق راه‌های ادامه تحصیل چه هستند و سه راه موجود را برایش پیامک کردم. متعجب بودم اما ایام که چرا پاسخ درست حسابی نمیدهد، مانند خیلی دوست دارم ادامه تحصیل بدهم، متشکرم که پیگیر هستید، متشکرم که میخواهید هزینه ادامه تحصیل مرا بدهید. و درست بود که واقعیتی بود مانند تجربه‌های دیگر من با ایرانی‌ها و این مورد درست
همانند مورد مستاجرین مجاور بود که در بالا در موردشان نوشتم. چقدر واژه جبران خلیل جبران زیباست، شهوت آسایش، و چقدر این سخنش در مورد وضعیت روان مریض حاد ایرانی هایی درست است. 2 مسافرت کن و به هیچ کس نگو شاد باش و به هیچ کس نگو یک داستان عاشقانه زندگی کن و به هیچ کس نگو آدم ها چیزهای قشنگ را خراب میکنن. بارها با خودم تکرار کردم قرآن چقدر درست میگوید. انسان بخیل است، انسان ناسپاس است.